اداره مسلمانان روسیه در یک جلسه آنلاین 20 ایول را همچون روز دهم ماه ذوالحجه سال هجری 1442 و همچون روز تجلیل عید قربان مقرر کرد، ولی در فتوای شورای علما تصمیم به این شد که به سبب وضع مرکب اپیدمیولوژی و به خاطر راه ندادن به پنشوی بیماری کرونا ویروس در بین دینداران، نماز عید تنها در مسجد جامع مسکو معروف به مسجد پرسپکت میره و آن هم با اشتراک تعداد خرد روحانیان و کارمندان اداره مسلمانان برگزار کرده می شود. مرکز مطبوعات اداره مسلمانان روسیه گفت نمازگزاران دیگر به نماز عید در مسجد جامع مسکو راه داده نمی شوند، ولی جریان نماز عید به طور مستقیم توسط شبکه تلویزیونی روسیه یک نمایش داده خواهد شد. شورای علما همچنین قرار کرد که در مسجد تاریخی در مرکز مسکو در مسجد مموریال در کوچه مینسک نماز عید قربان دایر نشود. شورای علما گفت اداره های مسلمانان در ولایت‌های روسیه در برابر برگزار کردن یا نکردن نماز عید با نظر داشت وضع اپیدمیولوژی در منطقهشان مستقلانه تصمیم خواهند گرفت، ولی به آنها توصیه داده شده است که نماز عید را امسال برگزار نکنند. به همه مسلمانان لازم است که فضای عیدانه را در خانه‌های خود در حلقه عائله‌های خود فراهم ساخته به شکل آنلاین موعظه عیدانه مفتی را گوش کنند و در انجام خطبه خودشان مستقلانه 2 یا 4 رکعت نماز نفل بخوانند. گفته می شود در فتوای شورای علمای اداره مسلمانان روسیه تا پندمیه در نمازهای عید در مسجدهای مسکو تا 200,000 نفر جمع می شد. امسال عید قربان در تاجیکستان نیز روزهای 20 ایول جشن گرفته می شود، ولی در این باره که آیا نماز عید دایر کرده شود یا نه هنوز تصمیم نگرفتند. سال گذشته به علت کرونا ویروس نمازهای عید رمضان و قربان در مسجدهای تاجیکستان دایر نشد، ولی امسال به نماز عید رمضان اجازه داده بودند، اما در بین وضع اپیدمیولوژی در کشور بدتر شد و مقامات اعتراف کردند که تاجیکستان به موج نو کرونا ویروس دچار شده است.